خطاب به پادشاه اسلام اعلی حضرت ظاهر شاه ایده الله بنصره. ای قبایی پادشاهی بر تو راست، سایه تو خاکی ما را کیمیاست. خسروی را از وجودی تو ایار، سطوتی تو ملک و دولت را حصار. از تو ای سرمایه‌ی فتح و ظفر، تختی احمد شاه را شان دیگر. سینه ها به مهری تو ویران به، از دل و از آرزو بگانه به. آبگون تیغه کی داری در کمر، نیم شب از تابی او گردد سحر. نیک میدانم که تیغی نادیر است، من چی گویم باطنی و ظاهر است. حرفی شوق آورده ام از من پذیر، از فقیر رمزی سلطانی بگیر. حرفی شوق آورده ام از من پذیر، از فقیر رمزی سلطانی بگیر. شاهین تستر گردی این ملکی خدا دادی نگر. این که میبینم از تقدیر کیست، چیست آن چیزی که میبایست و نیست. روز و شب آینه تدبیری ماست، روز و شب آینه تقدیری ماست. با تو گویم ای جوانی سخت کوش، چیست فردا دختری امروز و دوش. هر کی خود را صاحبی امروز کرد، گردی او گردد سپهری گردگرد. هر کی خود را صاحبی امروز کرد، گردی او گردد سپهری گردگرد. جهانی رنگ و بو را بابروست، او جهانی رنگ و بو را آبروست. دوش از او امروز از او فردا از اوست. او جهانی رنگ و
فردا از اوست. مردی حق سرمایه روز و شب است، زان که او تقدیر خود را کوکب است. بنده صاحب نظر پیری اومم، چشم او بینایی تقدیری اومم. لرزد از اندیشه آن پخته کار، حادثات اندر بطونی روزگار. چون پدر اهلی هنر را دوست دار، بنده صاحب نظر را دوست دار. همچو آن خلداشیان بدار زی، سخت کوش و پردم و کرار زی. میشناسی معنی کرار چیست؟ این مقامی از مقامات علی است. امتان را در جهانی به ثبات، نیست ممکن جز به کراری حیات. سرگذشتی عالی عثمان را نگر، از فریب غربیان خونین جگر. تازه کراری نصیب داشتند، در جهان دیگر علم افراشتند. مسلمی هندی چرا میدان گذاشت، همتی او بوی کراری نداشت. مشتی خاکش آنچنان گردیده سرد، گرمی آوازی من کاری نکرد. ذکر و فکری نادری در خونی توست، طاهری با دلبری در خونی توست. ای فروغی دیده بر ناو و پیر، سری کار از هاشم و محمود گیر. همزی آن مرده که اندر کوه دشت، حق زی تیغی او بلند آوازه گشت. هم از آن مرده که اندر کوه دشت، حق زی تیغی او بلند آوازه گشت. روزها شبها تپیدن میتوان، عصر دیگر آفریدن میتوان. صد جهان باقی است در قرآن هنوز، اندر آیاتش یک خود را بسوز.
سوز بیده عصری او را صبحی نوروز بیده ملت گمگشته کوه کمر از جبینش دیدم چیز دیگر زان کی بود اندر دلی من سوز و درد حق زی تقدیرش مرا آگاه کرد کار و بارش را نکو سنجیده ام آن چی پنهان است پیدا دیده ام آن چی پنهان است پیدا دیده ام مردی میدان زنده از الله اوست زیر پای او جهانی چار سوست بنده کو دل به غیر الله نبست می توان سنگ از زجاجی او شکست بنده کو دل به غیر الله نبست می توان سنگ از زجاجی او شکست او نگنجد در جهانی چون و چند تهمتی ساحل به این دریا مبند چون زی روی خش برگیرد حجاب او حساب است او ثواب است او عذاب برگو سازی ما کتاب و حکمت است این دو قوت اعتباری ملت است برگو سازی ما کتاب و حکمت است این دو قوت اعتباری ملت است آن فتوحات جهانی ذوق و شوق این فتوحات جهانی تحت و فوق هر دو این آمی خدای لایزال مؤمنان را آن جمال است این جلال حکمتی اشیا فرنگیزاد نیست اصلی او جز لذتی ایجاد نیست نیک اگر بینی مسلمان زاده است این گوهر از دستی ما افتاده است چون عرب اندر اروپا در کشاد چون عرب اندر اروپا پرکشاد علم و حکمت را بنا دیگر نهاد دانه آن صحرا نشینان کاشتند حاصلش افرنگیان برداشتند
شهرانشینان کشتند، حاصلش افرنگیان برداشتند. این پری از شیشه اسلاف ماست، باز سیدش کن که او از قاف ماست. لیکن از تهذیب لادینی گریز، زم که او با عهدی حق دارد ستیز. لیکن از تهذیب لادینی گریز، زم که او با اهل حق دارد ستیز. فتنه ها این فتنه پرداز آورد، لات و عزا در حرم باز آورد. از فسونش دیده ی دل نابصیر، روح از بی آبی او تشنه میر. لذتی به تابی از دل میبرد، بلکه دل زین پیکری گل میبرد. کهنه دزد غارتی او برملاست، لاله می نالد که داغی من کجاست. کهنه دزد غارتی او برملاست، لاله می نالد که داغی من کجاست. نصیبی تو کند ذوقی حضور، بازگویم آنچه گفتم در زبور. مردن و هم زیستن ای نکته رس، این همه از اعتبارات است و بس. مردی کرسوزی نوار و مرده، لذتی صوت و صدا را مرده. پیشی چنگی مست و مسرور است کور، پیشی رنگی زنده در گور است کور. روح با حق زنده و پاینده است، ورنه این را مرده آن را زنده است. روح با حق زنده و پاینده است، ورنه این را مرده آن را زنده است. آنکه حی لا یموت آمد حق است، زیستن با حق حیاتی مطلق است. هر کی به حق زیست جز مردار نیست، گرچه کس در ماتمی اوزار نیست. برخور از قرآن اگر خواهی ثبات، در ضمیرش دیده ام آبی حیات. می دهد ما را پیامی لا تخف، می رساند بر مقامی لا تخف. قوتی سلطان و میر از لا اله، هیبتی مردی فقیر از لا اله. ما دو تقی لا و الا داشتیم، ما سوی الله را نشان نگذاشتیم. خاوران از شعله من روشن است، ای خنک مرده کی در عصری من است.
و تابم نصیبی خود بگیر. بعد از این ناید چو من مرد فقیر. گوهری دریای قرآن سفته ام، شرحی رمزی صبغت الله گفته ام. با مسلمانان غمی بخشیده ام، کهنه شاخه را نمی بخشیده ام. عشقی من از زندگی دارد سراغ، عقل از صحبای من روشن عیاق. نکته های خاطر افروزه کی گفت، با مسلمان حرفی پرسوزه کی گفت. همچون ای نالیده من در کوه دشت، تا مقامی خیش بر من فاش گشت. حرفی شوق آموختم و سوختم، آتشی افسرده باز افروختم. من در سینه نوری لا اله، در شرابی من سروری لا اله. فکری من گردون مسیر از فیضی اوست، جوی ساحل ناپذیر از فیضی اوست. فکری من گردون مسیر از فیضی اوست، جوی ساحل ناپذیر از فیضی اوست. پس بگیر از باده من یک دو جام، تا درخشی مثل تیغی بینیام، تا درخشی مثل تیغی بینیام.